بله. خب پریسا، از برنامه یلدا تا نوروز بله 3 ماه دقیقاً در غیبت بودی. آره. تا خودمون افشاگری نکردیم خودت لطفاً بگو که خودش کجا افشاگری بودی. کرد توی یلدا. افشاگری توی نداره برنامه دیگه. بود. نه دیگه توضیحاتی رو خب بله ما دیدیم بیننده افشاگریه براشون. نه دیگه آره فکر میکنم که همون موقع هم گفتم و خیلی هم چقدر همه بیننده ها میگفتن که نمیدونستیم، تبریک گفتن. من یلدا جمعه بود اینجا بودم و دوشنبه رفتم بیمارستان و به دنیا اومد که الان 3 ماهش. بله اینجوری افشاگری منظورم از این بود. یه سری جزئیات این چنینی. خیلی بیچاره این همه من مو دارم، این همه کسرا مو داره که فعلا که کچله، ولی حالا بعداً بالاخره یه اتفاقاتی میفته. واقعا امیدوارم. آره خیلی اون اول گفت ایوا موات کو، بعد واسه همین مثلا همین گفتن این پسره، واسه نه به خدا دختره، حتی مو نداره من واسه این پاپیون بزنم. بابا هنوز مونده. الان مگه چند وقتش شده؟ دسامبر به دنیا اومد 3 ماه دیگه. 3 ماه دیگه بابا هنوز مونده. 3 ماه نشد. من خیلی خودم هم تا همین چند وقت پیش کشن خب نگران همینم. دست شما درد نکنه. از اول برنامه رگباری داره پریسا. خیلی هم شبیه کسرا شده. خیلی شبیه کسراست. آره. خب پریسا، حالا این چند روز برگشتی، چند وقته الان که داری روی برنامه نوروزم در این حال کار میکنی، برنامه 10 ساعته، خود جزئیاتش رو بگو بیننده هامون بدونن که باید در انتظار چه برنامه‌ای باشن. خوبه که حالا از دیروز و پریروز فکر میکنم امیرعلی بهتر میدونه یه تبلیغ کوتاه درست کردیم و پخش کردیم و در واقع امسال خب سالیه که دیگه بدون تعارف ما نتونستیم برنامه نوروزی زنده درست بکنیم و دلایلش رو حالا تو چند دقیقه آینده که صحبت میکنیم به اون هم میرسیم، ولی فکر کردیم که خب به هر حال ما این همه سال 14 سال برنامه نوروزی داشتیم. تقریبا تمام آرتیستای ایرانی که خب بالاخره اسمشون یه جوری و آهنگاشون به نوروز میخوره تو برنامه ما حضور داشتن، روی بزرگترین استیجا رفتن و چه چیزی بهتر از این که مجموعه اینها رو کنار هم از سالهای مختلف رو با هم میکس بکنیم و دوباره ما فکر کردیم 2-3 ساعت 4 ساعت فکر کردیم بهش، ولی وقتی که من اینا رو کنار هم گذاشتم به کیوان و بچه‌های پروگرامینگ گفتم این داره از 10 ساعت هم بیشتر میشه، یعنی 10 ساعت پشت هم ما رقص و موزیک داشتیم که خب حیف میشد اگر بیننده هایی که دوست دارن من و تو رو ببینن و کانال رو عوض نکنن این رو نداشته باشن برای نوروز. بله یه نوروز. حالا خب ما یه جزئیاتی راجع به برنامه نوروزیمون گفتیم، حالا از هنرمندایی که تو گلچین کردی قطعا تو تمام این 14 سال هنرمندایی که حضور داشتن تو برنامه نوروزی ما همه چهره‌های ناماشنا و پیشکسوت. چه جمله کلمه خوبی استفاده کردی، گفتی که پیشکسوت بودن، به خاطر اینکه یه چیزی که حالا به برنامه نوروزی ما ربطی نداره ولی خیلی نکته مهمیه که راجبش حرف بزنیم و اینکه مدت هاست یه موجی درست شده که خب این 6 و 8 لس آنجلسی موزیک پاپ چیزی نیست که همه دیگه بهش گوش بدن، همه یا رپ گوش میدن یا راک گوش میدن، یعنی سبک‌های مختلف یا سنتی یا کلاسیک که اصلا ایرانی گوش نمیدن، ولی اینو باید حواسمون بهش باشه که وقتی ما این همه ارزش میذاریم به یه چیزی مثل 7 سین، راجع به گذشته‌اش میگیم، راجع به سنتامون میگیم، راجع به جشن گرفتن این چیزای ایرانی میگیم، این موزیک پاپ لس آنجلسی که اسمی روش گذاشتن یکی از مهمترین قسمت‌های این نوروز و جشن گرفتنه، مخصوصا واسه ماها. حالا بعضیا سنشون یه ذره کمتره شاید یادشون نیاد، ولی ماها موقع وامیستادیم واسه 1 هفته قبل نوروز که این VHS ها برسه. آره. بله. مثلا چه چیزی یادش بود؟ بخیر بله. و مثلا 5 چه حس خوبی و هم شاید هر کسی شاید بعضی موقع اون دستگاه خود پخش رو که نداشته ویدیو رو و میومد این همه یک جا جمع میشد و اون خودش ناخواسته یک بار دیگه یک گروهی رو دوره هم جمع میکرد سر این موضوع. حالا ما هم که یه لحظه ببخشید نه اینا می‌خواست یه چیز بگه. حالا مثلا منم اون VHS رو یادم میاد ولی خب خیلی سنم شما به چیز رسیده احتمالاً DVD ها رسیدی چون DVD هم شد. رسیدم بعدش هم دیگه مثلا زمان ما ماهواره اومد وای مثلا دیگه اون موقع هم هنوز اونقدر سیستم مثل الان نبود که همه موزیکا در دست بشه، وای میسادیم ببینیم که ماهواره چه آهنگ جدیدی داره پخش میکنه
میکنه و واسیم ضبطش کنیم مثلا. واقعا همشون نقش بسزایی داشتن اصلا در این اصولا اینا یه بخش واقعا نقش فوق‌العاده‌ای رو در یه بخش حفظ فرهنگ ایرانی و همینطور نوروز و جشن نوروز و اون ستایش و قدردانی که برای زندگی بود. من همیشه میگم ما باید برگردیم عقب ببینیم چه مسیری طی شده. این که پریسا گفت، حالا گفتی میگن آهنگای 6 و 8 و اینا، من اصولا اون نگاه از بالا پایینی که بعضی وقتا میشه به هنر، یا اون هنرم مثلا یک نگاه نخبه گرایانه‌ای که مثلا هنر باید حتما فاخر باشه، ولی میخوام ارزش کاری که این عزیزان کردن در اون سالایی که همه چیز بسته بود، در دنیا به روی ما بسته شد و در واقع نقطه اتصال ما به اون چیزی که قبل از فاجعه 57 تجربهش کردیم همین عزیزان بودن در نوروز که زنده نگهش داشتن با اون بخش موسیقی و شادی و جشن‌های نوروزی که داشتن. واقعا این سنت و این جشن باستانی رو زنده نگه داشتن. و بعدش هم تازه یه داستان دیگه هم که هست اینه که ما هیچ کدوممون، هیچ ایرانی نیست که بتونه بگه من تا حالا با این موزیکای 6 و 8 لس آنجلسی به قول شما حداقل توی یه پارتی، یه مهمونی، یه جایی غیر نداده باشم. و واقعا انقدر انرژی این آهنگا خوبن که اصلا نمیتونی گوش بدی و یک شادی میدونی تو وجودت هستش، ناخواسته یه جوری قسمتی از زندگیت شده، قسمتی از فرهنگی اونها زنده نگرش داشتن. چون تو ایران که الان مجوز دارن و کنسرت پر میشه، یادمون نباید بره که واسه سالها اصلا وجود نداشت موسیقی پاپ. اصلا میدیدن میگرفتن، آدما رو دستگیر میکردن، همین نوارا رو که بابتش کمیته میبردن، یه کاره اصلا لای پتو نمیدونم دستگاه رو قایم کنی ببری. داریم راجعش حرف میزنیم. میخواین من یه چیز کوتاه هم اتفاقا به کسر قیاسی که برنامه رو داره تهیه کننده برنامه است دادم، در خدمتم. بریم ببینیم که چه کسا و چه هنرمندایی داریم راجعشون صحبت میکنیم که قراره تمام اجراهاشون رو کنار هم برای 10 ساعت ببینیم. بله. تهران با از چرخش یک رقص خلوت شبانه یا از متن یه تصویر همه با هم ای جان تو از کجا شکفتی، تو از کجای قصه که شب نیرو پریشه مثل دنیای دست بالا همه دلت با من هماهنگه، نگاه تو چشمامه، تنت با من حالا دیگه میرقصه، همون سی که میخوام تو این دنیا مثل
مثل شب‌ها جز آغوشه دیگه مناهی نیست با این حالی که ما داریم جز اینجا دیگه جایی نیست. ای ده همگی مبارک وای که از امروز غم فردا رو نخور عزیزم، غصه دنیا رو نخور، هرچی میشه بذار بشه، بگو که فردا رو خوشه عزیزم، یک دم دنیا رو خوشه. آخه اجراهای به یاد ماندنی همراه با اصلا حس عجیبی داره وقتی اینا رو داری نگاه میکنی. خودتو در هم دوست طول داری اون زمان میبینی. آره من که حالا در طول زمان اینجوری سعی کردم، ولی هم دوست داری تو اون زمان باشی یک بار دیگه، این موقعیت رو دوست نداری داشته باشی، و همین که حس جالبیه. اون موقع من و تو رو هی دل تنگ میشه. ببین بذار راحتت کنم، الان میخواد بگه که مثلا عین پیش از 57 پس از 50. نه اونطوری نه، ولی اصلا یه حس عجیبی داره. ولی خب به همین دلیل مطمئنم برای کسایی که بیننده های ما هم بودن توی این سال هم همینه دیگه، مثل توی امیرعلی. به همین دلیله که یه بار دیگه بگیم که روز پنجشنبه از 2.5 ساعت قبل از سال تحویل ما با این اجراها و خیلی اجراهای دیگه، من نتونستم تو این چند دقیقه همه هنرمندا رو بذارم، میایم لحظه سال تحویلم هستیم، اون شمارش معکوس سال تحویلم توش هست و تا زمانی که عصر دوباره هاب شروع میشه بله تمام این اجراها ادامه داره. پشت سر هم و این برنامه هم پریسا خانم سال دیگه میتونیم انتظار داشته باشیم که یه استیج بزرگتر از تمام اینایی که دیدیم اگه خانم محمودی بذاره. نه حالا اون صبر کن، یه نوروزم به من بدهکار پریسا. چرا؟ دوست داره یه نوروز اجرا بکنه. بابا یه بار پریسا خب به من گفت که بیا بریم میخوام تست ازت بگیرم واسه اینکه مجری باشی امسال. اول دوربین رو روشن کرد، بعد کاغذ رو داد دست من، گفت حالا بخون. گفتم خب اگه نمیخوای من باشم بگو نمیخوام اینجا. اگه حرفه‌ای بودی میخوندی دیگه. آقا من غیر حرفه‌ای. ولی یه چیز دیگه که حالا من داخل این ویدیو نذاشتم ولی 100% یه قسمت مهمی از نوروز بوده همیشه که قبل از برنامه داشتیم با هم حرف میزدیم، اون محتوایی که من و تو به صورت اوریجینال هر سال خودش تولید کرده که آهنگش، متنش، همه چی از خودمون بود و دقیقاً اون پیامی که ما می‌خواستیم هر سال مردم برسونیم. شما شاید تو برنامه خبر با ویدیو، سالومه یه مدل دیگه، هر کسی تو برنامه خودش، ما می‌خواستیم به صورت اون آرتیستی بتونیم این رو از توش دراریم که همیشه امید توش بوده، با اون که مثلا امسال سال ما هست، امسال سال ما نیست، چی میشه، تمام این تصویرایی که خیلی هم همیشه در زمان خودش انتقاد میشد که چرا شما با این قیافه ها و با این شکل دارین راجع به نوروز، راجع به عید، راجع به امید، راجع به ایرانی بودن حرف میزنید و سر لباس پوشیدن ها یا 100% اصلا لباس پوشیدن، مدلی که ما این کارو میکردیم در اون زمان حتی کسانی که طرفدارای من و تو بودن و ما رو دوست داشتن هم میگفتن که نوروز باید اون حس سنتیش رو داشته باشه. آره انتقادا هم بوده. البته حالا ادامه میدیم. من فقط به دوستان بگم که میدونم که نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل تا لحظاتی که دیگه دقایق دیگه قراره که صحبت کنه. بچه‌ها در بخش خبر دارن کار میکنن، دنبال میکنن همه خبرها رو و هر لحظه اگر اخبار مهمی به دست ما رسید ما از اینجا برمیگردیم به میز خبر و همه تحولات رو از نزدیک دنبال میکنیم. اما برگردیم به همین انتقاداتی که گفتی. خب معمولا با هر نوآوری یا تفاوتی اولش به نظر غیر منتظره میاد. برای خیلی‌ها به ما عادت کردیم، ما دوست داریم خب یه چیز رو تکرار کنیم. یه بخشش حالا تفاوت محتوا، اجرا، لباس بود، یه بخشش حتی خود سفره 7 سین بود. من یادم یه سری انتقادا مربوط میشد به اون.
که چرا اون سفره 7 سین به اون شکل به خدا همیشه داشتیم، 7 سینم داشتیم، ولی خب حالا اون پشت مشتا بود نمیدیدن. ولی یه مثال میخوام بزنم که بازم میگم قبل برنامه داشتیم راجبش حرف میزدیم. توی فیلم لالالند رایان گازلینگ نقش سباستیانو که بازی میکنه، تمام هم و غمش موزیک جازه و میگه که جاز داره تغییر میکنه، من باید یه جاز کلاب بزنم، جاز کلاسیک رو نشون بدم. و یه دوست خیلی قدیمیش رو میبینه یه جای فیلم و بهش میگه که بیاد، خب میخوای این کار بکنی، بند منو همراه من که جان لجند بازی میکنه بیا. و ما گفت من قبول ندارم، این جازی که شما دارین پلی میکنین این جاز نیست، شما این رو عوضش کردین، کیبورد آوردین. و گفت که تو فکر میکنی با چسبیدن به اون حالت قدیمی جاز داری زنده نگرش میداری، ولی هر چی که زمان جلو میره، فرهنگ، هنر، حتی رویاهای شخصی آدما باید تطبیق پیدا بکنه به اون زمانی که دارن باش میرن جلو. و خب الان این نسل جدیدی که شاید خیلی هاشون بیرون ایران هستن، اتفاقا اگه شیدا بود راجع به این حرف میزد، چون داشت میگفت دختر من زمانی که ایدیانی رو دید خیلی به خاطر این محتوای رنگارنگش باهاش ارتباط برقرار کرد. گفت که باید شما بتونید تطبیق بدی هنر رو برای اینکه رشد پیدا بکنه و زنده بمونه. و ما هم سعی میکردیم این کارو بکنیم. اون کسی که نوروز رو میشناسه و بهش علاقه داره به حالت سنتیش، که دیگه لازم نیست دوباره جذبش بشه. اون نسل جدید و جوان‌تر خیلی زیاد توضیح دادن. نه اتفاقا خیلی مهمه. با اینکه مثلا میدونستم میخواد چی بگه، دارم بازم اینجوری نشون خوب توضیح میده. نه اتفاقا خیلی مهمه. مسئله اینه که اتفاقا این یه تلاشیه برای زنده نگه داشتنش ولی همگام با اون چیزی که داریم به جلو میریم، بله. معرفیش به نسل جوان و جذاب‌تر کردنش برای اون. آخه خب من میدونم یه نگاهی هم وجود داره که بعضی اصلا کلا هر چیزی که مربوط به گذشته است میخوان رد کنن، قدیمی میدونن، بله. اولد اسکول میدونن، در صورتی که برای من و تو اتفاقا بهترین مثال رو زدی این فیلم لالالند. بحث این نبود، من و تو همیشه به اون چیزی که از گذشته بوده احترام گذاشته، به نظرش ارزشمنده و بهش افتخار میکنه، بله. اما اتفاقا برای حفظ اون تلاش کرده که همگام با زمان به یه شکل نو و جدیدی، نوآورانه‌ای معرفیش کنه به مخاطب که تکراری هم براش نشه. این ما رو میرسونه به یه خاطره به یاد موندنی دیگه که صبح اومد بگه یه خاطره دارم، بعد گفتن نه نگو، بذار تازه بمونه توی برنامه. دارین میخوام براتون خاطرم تعریف بکنم، بعد گفتن نه نگو، بذار تو برنامه. حالا نمیدونم وقت دارین یا نه، ولی میخواستم بگم که این استیجایی که همه الان داشتیم میدیدیم با این همه نور و رنگ و همه چی، ما اون سالی که خانم گوگوش بودن، آقای معین بودن، اون رقص خیلی بزرگو داشتیم، شما نبودی توش؟ نه اون سال توی برنامه من پشت صحنه بودم. بله. آرزو هم گپ تایم داشت، هم میرقصید، همه کار با هم. و اتفاقی که افتاد، ما تمام اون تیم که به من کمک میکردن، بهشون میگن کوردینیتور و تیم تولید و اینا، همه جدید بودن، 2 ماه قبل اومده بودن و تقریبا هیچ کدومشون هم کار تلویزیون قبلا نکرده بودن. واسه همین من یه دونه وایت بورد داشتم، روش بهشون یاد میدادم که از اینجا این کارو میکنیم، کلاس درس میذاشتیم صبح که چجوری این پروداکشن بریم جلو. و یادمه که بهشون گفتم، هم که نشستن، گفتم ببینید اینجا نه یهو یه چیزی پرت میشه از سقف، نه دوربینا خاموش میشن. تو این برنامه تنها چیزی که ممکنه اشتباه بشه کارای ریزه. مثلا غذا میرسه واسه همه، قاشق چنگال نمیرسه. و یه جوری اینا به من نگاه چیز کردن که عجب احمقیه، فکر میکنه مثلا ما ممکنه. گفتم نه واقعا اتفاق افتاده، غذا رسیده، قاشق چنگال نرسیده، ما 1 ساعت منتظر موندیم. و دقیقاً اون روز ضبط برنامه که برنامه ساعت فکر کنم 2:30 یا 3 شروع میشد، من دیدم ساعت 12 هیچکی به من آی کانتکت و چش تو چش با من نمیشه، همه هر کی روشو میبره اونور. بعد فهمیدم که یه خانومی که اسمش ابی بود، فکر کنم همه شما باش آشنا هستیم از همکارانمون، غذا رو اوردر داده بود برای خدا نگرش داره واسه خانواده‌اش، نه واسه ما. غذا رو واسه 150 نفر
گرفته بود که ما غذا رو بخوریم و سر وقت برنامه رو بتونیم تمرین ادامه بدیم شروع بکنیم. خب تا اینجا خیلی اورگانایز کار کرده. نه نگفته بود که ما برنامه رو استودیو من و تو ضبط نمی‌کنیم، یه جوری ضبط می‌کنیم. اوه غذا رفته بود 150 تا غذا رفته بود من و تو، ما 1 ساعت و نیم با من و تو فاصله داشتیم. ای و بعد اون روز ما دنس اون 15 دقیقه اولو کامل نتونستیم یه دور تمرین بکنیم به خاطر اینکه غذا از همون خانمی که من خندید وقتی گفتم غذا میاد قاش سالومم از اون ور آره مطمئنم حالا مرجان جونم باهاش خیلی خاطره های دیگه داره چون نزدیک باش کار میکنه. یا داستان دکمه رو یادته قبلش شد دکمه‌های کسرا 5 دقیقه قبلش دکمه نه. خلاصه دارم میگم که همه این چیزا وقتی این تصویرا رو نگاه میکنین نمیدونین که چه بلاهایی سر ما. آره این خیلی مهمه دیگه در دنیای پروداکشن. به قول تو همین چیزی که میگی نتونستین ضبط کنین، یعنی هر یه ساعتی که به کار اضافه میشه به هزینه‌ای که کل شما مثلا یک گروه 100 نفره اگه اونجا داشته باشی هم هزینه‌ای که برات میذاره هم برنامه‌ریزی‌های روزای آینده رو که چجوری مختل میکنه. تازه خود برنامه روز ضبط برنامه زنده بود که خانم گوگوش نتونستن آهنگاشون رو به دوربین 3 تا آهنگشون رو تمرین کردن و رقص هم ما تمرین نکرده رفتیم. خب همین ما یه بخشایشو یه کوچولو خیلی کم اشتباه میگن ما همین بود مشکل. نه به نظر من هیچ اشتباه انجام بنداز تقصیر. ولی به نظر من به عنوان شما اگه نمیگفتی من متوجه نمیشدم به عنوان بیننده من اون چیزی که دیدم. بله واقعا وقتی خودش کار خودش بله ولی مهم اینه که بیننده همه بیننده فهمیدن اینا بلد نیستن برقصن. من نمیدونم شما جزء کدوم. البته من این بخشی که ما خوب نرفتیم من باید بگم که تو گپ تایم هم کامل تشریح کرد. خود آقای خردادیان آبرومون رو برد قبل. خلاصه همه اینها رو توی روز پنجشنبه از ساعت 10 صبح تمام این اجراها رو از ساعت 10 صبح ما پخش می‌کنیم. 10 صبح به وقت ایران و میشه 6 و نیم صبح لندن. لندن رو ول کن 7 و نیم صبح شما نه شما این ساعت گویا رو خواهش می‌کنم اجازه بده که خود علی همدانی باشه. اینا رو همه رو براتون میذاریم و علی حمیدی از اون دور همدانی 6 و نیم بله ما گفتیم همینا. نه گفتیم اینا دونی باشه اینطور. این هدفونه ولی همه اینا ما رو میرسونه به این انتها. میخوایم بذاریمت روی هاتچر خودت جواب بدی به بیننده ها، برای اینکه یه عده میگن که چرا امسال من و تو مثل سالهای گذشته نوروز نداره با وجودی که برگشته. خود آرزو همینو پرسید. از روز اولی که من و تو خبر این بازگشت آزمایشیش رو واسه مدت داد، هم من توی دایرکت مسیجا خیلی هم روی پیجای من و تو همه هر کی با شما تماس میگرفت میگفتن پس امسال نوروز داریم با من و تویم، ولی خب بعد یه ذره بعد گفتن چرا نوروز نداریم و جوابش هم همون چیزی هستش که همه شما راجبش این مدت هم صحبت کردین. پروداکشنایی توی این سایز من و تو نشون داده که میتونه بسازه، از این هم بزرگتر بسازه، هر چقدر هم تیمش کوچیکتر بشه عوض بشه، باز اون ارزش ها و اون چیزی که میخواد تو نوروز ارائه بده عوض نمیشه، انجامش میده. ولی هر پروداکشن دیگه مثل پروداکشن نتفلیکس، مثل پروداکشن آمازون، مثل هر چیزی که ساخته میشه هزینه خواهد داشت. از هر تیکه کوچی، از اون گلی که رو اون میز میذاری تا اون چراغی که اون بالا میذاری. حالا آرتیستا همیشه من و تو این لطف رو داشتن که با کمترین هزینه اومدن شرکت کردن، ولی خب همه چیزای دیگه هزینه داره و اگر که ما اون سابسکریپشن رو بتونیم بگیریم و ایرانی ها بخوان که این هزینه ها رو در واقع برای مردمی که داخل ایران هستن در خارج ایران گردن بگیرن، چرا که نخوان؟ ما آرزو بهتر و بزرگترش هم پس سال دیگه داریم. بنابراین به خود ما ایرانی ها و به همت ما ایرانی ها بدون شک داره، بدون شک. و اینکه یه بار دیگه من بگم که برنامه من و تو نوروزش، همین نوروزهای من و تو، فقط در روی یوتیوب برای ممبرز قابل دسترس خواهد بود و تمام افرادی که همین الان دارید لطف میکنید و دارید هدیه میخرید، گیفت میخرید، نوروزی. بله شما دقیقا هدیه نوروزی که دارید به هموطنتون تحویل میدید، میتونن اون افراد هم همون روز سر ساعت شروع کنن برنامه رو روی یوتیوب من تو تماشا کنن، چون اون برنامه قفل میشه و فقط برای ممبرز خواهد بود. پس فقط شما امروز و فردا رو فقط وقت دارید که این کار رو انجام بدید. مرسی واقعا. بله دقیقاً. حالا اینم گفتی آقای سیا سرکشی که اینجا هستن، خیلی افراد هستن واقعا هدیه نوروزی اهدا کردن. بعدم نوشتن که چهارشنبه سوری رو به همه شاد باش گفتن و گفتن هر جا که هستین در هر وضعیتی شاد باشین. در ادامه صحبت‌های خودت هم گفتن که we are strong and unbeatable together. ما با هم قوی هستیم و میتونیم شکست ناپذیریم.
اکانت کی هم 300 هدیه نوروزی ممنون واقعا. به دوستان دادن که از همگی تشکر میکنیم. پس ما نوروز بسیار بزرگی رو در یوتیوب خواهیم داشت. جشن بزرگ میره با تمام 10 ساعت اعضامون. بله که از بهترین قسمت‌های نوروز جدا شده. پریسا زحمت کشیده برای عزیزان